با درود به تمامی هممیهنان عزیزم در سراسر جهان. مرجان روحانی هستم در شبکه جهانی ایران آریایی. با افتخار تمام چند هفته در حضور شما روز یک شنبه ساعت 5 بعد از ظهر به وقت نیویورک، و یک برنامه هستش که چند هفته تصمیم گرفتیم که ابتکار جناب آقای وطنخواه بود که یه برخی از مسائل آسیب شناسی هایی که در ایران شاید و حتی در آمریکا که با بعد از این موج وحشتناک ویروسی که خب از نظر جهانی وحشتناک همه رو نابود کرده و از نظر روحی خورد کرده، از نظر اقتصادی تحت فشار شدید گذاشته، رو راجبش صحبت بکنیم و ببینیم که اگر بتونیم کمکی بکنیم یا راه حلی پیدا بکنیم که یه خورده از درون توانمندی های خودمون رو دوباره پیدا بکنیم که دوباره زندگی رو نرمال از سر شروع بکنیم، به خاطر اینکه واقعا زندگی همه به هم ریخته و خب کسانی که خب شغلشون رو از دست دادن، به واکسن حساسیت دارن، نمیخوان این تزریق رو دریافت بکنن، قبلا به عوارضی داشتن به واکسن‌های قبلی و نمیتونن این رو اصلا دریافت بکنن. یه مسائل سیاسی پیش اومده که واقعا خارق‌العاده است و مردم بیش از اندازه تحت فشار و تحت یک سوال‌هایی هستش که اصلا قبلا مطرح نبوده و مثل اینکه ما میرفتیم سر کار و برمیگشتیم و کار خودمون رو میکردیم و خب یه دید داشتیم تلاش میکردیم که خب اخبار رو به درون میهنمون همونطوری که داره اتفاق میفته خبر رسانی بکنیم و گویا اخبار یه کارهای دیگه ای داشته صورت میگرفته که واقعا دنیا ازش بی خبر بوده و خب ما همراه با شما باش با خبر شدیم. در حال این ابتکاری بوده از جناب آریان وطنخواه که سپاسگزاری میکنم ازشون و همچنین سیاوش عزیز که روز هفته در این پایگاه ملی به تمامی ایرانیان از سراسر جهان، خب با تمامی کسانی که اینجا فعالیت میکنن و هیچ کس حقوقی دریافت نمیکنه و همه داوطلب هستیم که تا جایی که میتونیم از معلوماتی که داریم یا از تجربه که داریم استفاده کنیم ارائه بدیم و هم میهنان خودمون خودشون میدونن که تو ایران خب چی میگذره، چه کار بکنن و اگه یک خبرها و یک مسئله رو در گوش و کنار ما جلوتر یه ذره مطرح بکنیم شاید یک کمکی برسه. اون کار اصلی در ایران انجام خواهد شد و ما میدونیم که 40 سال هستش که مردم ایران واقعا منتظر بازگشت آن شاهشون هستن و داشتم فکر میکردم که انقدر مسافرت های بیشماری در دوره شکوفایی پهلوی و در دوران مشروطه انجام شد که وقتی که شاهنشاه با شهبانو فرح پهلوی از تهران پرواز کردن ما همه منتظر موندیم و خب بعد خب با عواقب روانی و عواقبی که خب کسانی که شروع کردن فعالیت جدی کردن برای بازگشت آنچه که خب واقعا به دست آوردن استقلال مملکت و جلوگیری از این خونریزی هایی که یعنی جنایات وحشتناکی که داشت انجام می شد و این آسیب های روانی که خب کسانی که با جدیت فعالیت کردن خب فرسودگی های اجتماعی گرفتن و خب مورد مؤاخذه خانوادهشون بودن، طلاق های بسیاری در خارج از ایران انجام شد، یعنی اون تمام فکر میکنم شیرازه های خانوادگی از هم پاشید به خاطر
این اختلاف فرهنگی که ما همه از ایران مهاجرت اجباری کردیم و به خارج از ایران اومدیم و مثل این که واقعا یه چیزی رو گم کردیم و کسانی که در ایران موندن هم منتظر موندن و این انتظار یک آسیبی خودش سوای دیگه اعدام هایی فکر میکنم میخوام بگم در ملأ عام یا تمامی این فیلمایی که خود حکومت برای تاثیرات وحشتناک روانی برای مردم درست کرده بود و خب مثلا میخواستن نشون بدن که مردم اومدن اعدام دارن نگاه میکنن و الان وقتی با این همه خب تجربیاتی که در این طول در این مدت سال به دست آوردیم واقعا میبینیم که یه عده خیلی کمی بودن که میرفتن در این مراسم ها شرکت میکردن عکس میگرفتن و اون یک از یک دریچه خاصی به رسانه های خارج از کشور که خودشون باعث نابودی شیرازه های زیرساخت های مملکت شده بودن که خب همه را از هم جدا کردن، مردم خب با پدرشون از دست دادن، مادرشون از دست دادن، فامیلاشون از دست دادن، حتی نتونستن برگردن سر قبر کسی گل بذارن، یک میخوام بگم کلوزر، یک بالاخره آدم باید رابطه ای رو که داره با یک شخصی با که فوت کرده بایستی ببنده که بتونه زندگیش رو ادامه بده و در قلبش خب بالاخره اون عشق و مهری که هست ابراز بکنه و خب اون مراسمی رو که ما داشتیم و داریم حتی اجازه ابراز محبت و مهر رو بعد دیدیم که حتی در صحنه های فجیع خب سیل یا زلزله هایی که پیش اومد یا تم بقیه جنایات وحشتناکی که انجام میشد مثل اسید پاشی ها و تمامی این کاری که انجام میشد دست کسانی که خارج از ایران بودن واقعا کوتاه بود به دست به داخل ایران به علاوه این که خب اون عده‌ای هم که بعداً فاش شد که میتونستن برن و بیان و به اصطلاح برای خودشون سازمان‌های غیر انتفاعی باز کرده بودن خودشون اصلا وصل جمهوری بیکفایت اسلامی بودن، یعنی ما توی یک تار عنکبوتی گیر کرده بودیم که چون به همه اعتماد می‌کردیم خب اون دیدی رو که الان داریم و هر روز هم این پرده ها هر روز کنارتر میرن و شفافیت بهتری داریم و میتونیم بهتر بدونیم که دوست کیه دشمن کیه و برای پیروزی در هر مسئله، خب حالا امروز راجع به مسئله خب سلامتی روان و جان که از هم دیگه جدا نیست، هم دیگه متصل هستن، میخوایم صحبت بکنیم. خب تا وقتی که ندونیم راجع به چی داره چی رو میخوایم، حتی دیگه پزشک وقتی میخواد یه مسئله رو خب دایگنوز بکنه بگه که مثلا خب این بیماری اینه خب پس درمانش این میشه، تا ندونیم مشکل کجاست که درمان که نمیتونه آدم تجویز بکنه و این مسئله همه مسئله شد که در ایران پیش اومد و این که بعدن که الان ورق میزنیم تاریخ رو نگاه میکنیم میبینیم که تمامی نویسندگان حتی کسانی که یه ترتیب روانی ما رو انداخته بودن به یک روندی انداخته بودن که حتی کسانی که حامی پادشاهی بودن حامی شاهنشاهی دوره شکوفای واقعا ایران و درخشان تاریخ درخشان ایران در تاریخ معاصر در شاید 500 سال گذشته واقعا بی نظیر بوده،
شاید 1400 برای اولین بار در 1400 سال ما شهبانو داشتیم، وزیر فرهنگ بانو داشتیم و این مسائل که خیلی بسیار درخشان بود که تمام کسانی که حتی از سیستم این سیستم حمایت میکردن مقاله می نوشتن و خیلی هم سپاسگزاری از مقاله هاشون. ولی آدم نگاه میکنه مقاله ها رو میخونه میبینه که همه میافتادن توی یه روندی که تقصیر شاه بود و یک به نظر من یک دامی بود که خب دسیسه جویانی که این مغلطه رو درست کرده بودن و یک به نظر من یک آزمایشی کوچکی بود که بعد بتونن در کشورهای مختلف هم کوچک کوچک امتحان کنن و بعد به خب الان دیگه میبینیم دیگه به آمریکا رسیدن و چقدر به سیستم آمریکا رو خب الان هر رئیس جمهوری که میره خب میاد رئیس جمهور بعدی میاد هر کاری که رئیس جمهور قبلی کرده خط میزنه نابود میکنه. خب ما چه جوری میخوایم زندگیمونو بکنیم؟ خب اگه هر کی 4 سال میاد هی وزیر استخدام میکنن، سفیر استخدام میکنن، پرزیدنت انتخاب میکنن، چه میدونم میشینن و کلی بوروکراسی دارن، بعد آخر 4 سال که تموم میشه، 8 سالم که شد تموم شد رفت، دوباره نفر بعدی که بیاد اگه یه حزب دیگه باشه میاد بقیه رو همه رو نابود میکنه، کما اینکه در این تمام گذشته ما این تجربه عجیب رو داشتیم که فکر می‌کنم که 50 تا اگزیکیتیو اوردری که پرزیدنشال اوردری که آقای بایدن صادر کرد اصلا قبلا پیشنویسی شده بود و خب فکر میکنم که الان سیستم جمهوری خواه هم دارن نشستن دارن نقشه میکشن چجوری رئیس جمهور بعدی رو انتخاب بکنن که برسن به اون مسئله که دوباره هرچی که اینا انجام دادن اینا چپه بکنن. حالا هر طرف مسئله باشید بالاخره یه حالتی میمونه که مثل عرابه میمونه که تو گل گیر کردیم، حالا یا این وری یا اون وری، کی درست میگه کی درست نمیگه. به اون سوای اون کار ما 37 سال در دوره شاهنشاه آریامهر تونستیم خب با کمک تمامی ایرانیان و اون عده‌ای که خودشون رو میدونستن روشن فکر و اینا هستن و اینا که بعد خیلی هاشون هم البته معذرت خواستن و ما بایستی به هر حال قلبمون رو انقدر بزرگ کنیم که بخشندگی داره، هیچ نیروی بزرگتر از مهر و بخشندگی برای سلامت روان، برای سلامت روان انسان نه تنها در حد فردی بلکه در حد اجتماعی بالاترین نیروی مثبته که آدم بتونه زندگیشو بکنه، بتونه کارشو برسه و این نیروی منفی که به وجود میاد از نفرت مثل این بلک هول میمونه که تو فضا هنوز دانشمندا کش نکردن که این بلک هول که همه چی میره توش و گم و گور میشه اینا توش چی هست و اینا چی، حالا ممکنه خودشون بدونن ولی ما به ما نگفتند. حالا در حال میخواستم در این مورد قبل از اینکه راجع به این مسائل، اولا از دکتر سعید حمزوی گرامی هم بسیار سپاسگزاری بکنم. ما برنامه جنبش تداوم مشروطیت رو با هم دیگه شروع کردیم، البته من دو سه تاشو مثل این که قبل شروع کرده بودم بعد ایشون همراه شدن و به هر حال اینقدر تلفن‌های مثبتی دریافت میکنم که از ایشون سپاسگزاری میکنن و اینقدر خوشحالیم که خب شخص برازنده و ارزشمندی مثل ایشون خب کمک میکنن برای رهایی ایران و بسیاری از ایرانیان. ما دیدیم توی وین واقعا دو ماه فکر میکنم یا شاید بیشتر از یک ماهه که حامیان
مشروط خواهان، پادشاهی خواهان میرن با پرچم های شیر خورشید جلوی این گرند هتل وام میستن و مردم اونا رو ذله کردن، یعنی یه طوری ذله کرده بودن که اینا تمام کارشون رو متوقف کردن و موفق کردن به فکر کنم معطل کردن که به یکی دو ماه دیگه. و من فکر نمی کنم اون تئوریک باشه که فرض کنید به خاطر این مسئله که اینا هفت آدم انتخاب کردن که از پیش انتخاب کردن، و یکی از بچه خیلی بامزه نوشته بود ایران تنها جاییه که آمریکا مثلا یه ماه طول کشید که رئیس جمهور انتخاب بشه، ایران تنها جایی بوده که قبل از این که انتخابات بشه یه ماه پیشش انتخابات انجام شده و نتیجه رو میدونن. و به هر حال این باعث افتخاره که ایرانی ها واقعا از سراسر جهان مقاله می نویسن، میان بیرون با پرچم های شیر خورشید خودشون رو نشون دادن و دیدیم که صدای من دیگه میخوام بهشون بگم صدای چین، به خاطر اینکه هیچ موردی نداشت که اینا اولا خیلی مغرضانه دارن پوشش میدن، و تا ما بنابر سه اصلی که واقعا بر اساس جنبش تداوم مشروطیت ما با سه اصل پیش پا گذاشتیم بر اساس اون چه که مردم ایران میگفتن و خواسته بودن، اینکه جانم فدای ایران و همایش بگرده یک گنجینه ملی معاصر ایران که اون قانون اساسی مشروط ایرانه که الان آمریکایی خودشون در این بلبشی که به وجود اومدن همه دویدن زیر چتر قانون اساسیشون، همشون دویدن زیر اعلامیه استقلالشون، دکلریشن ایندپندنسشون، و خیلی از کشورهای دیگه حتی مثل انگلیس که قانون اساسی مثل این که ثبت شده ندارن میگن کاش ما داشتیم و ما میتونستیم بر اساس اون با این کارهای غیر انسانی و این بساط پلیسی که به وجود آوردن بدون اینکه مدرک علمی داشته باشن و به خونهای مردم تجاوز میکنن، میان مردم رو برمیدارن میگه برن پلو روان پزشک و پزشک اینا رو آزمایش بکنه چون ماسک نزدن، زدن یا هر کاری کردن، و یه چیز جدیدی هستش بعد از دوره رنسانس که این همه تمامی خب بشریت مبارزه کرد که به حق و حقوق خودش دستیابی بکنیم، و ما هم خودمون این قانون اساسی رو داریم که دستامون رو به دورش گره زدیم از به وسعت جهان. و نکته سومش گذر از فیک نیوز و فیک اپوزیسیون هستش که من میبینم در فضای اجتماعی دوستان عزیز خیلی من که خودم نمیرم اینا رو نگاه کنم راستش، به خاطر اینکه هم حواس آدم رو پرت میکنن و همین که مسائلی میگن که آدم انرژیش واقعا از بین میره، و یکی از مسائل افسردگی و فرسودگی همین از بین رفتن انرژی و این تکنیک های خیلی ساده دوره جنگ سرد که اینا استفاده میکنن، و که ما اولین کاری که میخوایم بکنیم اینه که خب میخوایم مملکتمون آزاد بکنیم و میخوایم مملکتمون استقلالشو داشته باشه، تمامیت ارزشو داشته باشه برای فرزندان آینده ایران. خب همونطور که گذشتگان ایران رو برای ما حفظ کردن، ما هم بتونیم ایران رو صحیح و سالم تحویلشون بدیم، و میبینیم که اینا از یک تکنیک های استفاده میکنن که دونه دونه مبارزین و کسانی که در داخل ایران هستن رو به فرسودگی و افسردگی، خب و این خیلی یک اگه شما فکر میکنید زاتوریه یا سرماخوردگی مصری هست، مسائل روانی هم کاملا مصریه. و شما اگه دقت کنین اگه دفعه دیگه پلی کسی باشید که یه خورده تشویش داشته باشه خودتون میبینین که یهو شروع میکنین تشویش گرفتن، و اگه همون لحظه که تشویش آدم میگیره در عکس العمل به کسی که
تشویش داره بهش میده، بهش بگه که یه ذره خودتو کنترل کن، تشویش گرفتی، به منم داری تشویشتو منتقل میکنی، اون شخص سخت خودشو کنترل میکنه و یا عقب نشینی میکنه و حالش جا میاد که بی خودی داره تشویش گرفته و یه خورده آرامش پیدا بکنه، شما هم آرامشتون رو پیدا میکنید. اینه که یک مسئله که واقعا خیلی دوست دارم در پزشکی در و از کودکی توی ایران میشنیدم از خانواده که همه میگفتن که خودش درست میشه، خودش خوب میشه، و این مسئله در پزشکی واقعا یک مسئله درستیه. خود بدن انسان خودش میگن درست میشه، برای اینکه خود بدن انسان یک معجزه واقعی طبیعیه که خودش یه به اصطلاح سازمان دفاعی و اگه آمریکایی‌ها میگن دپارتمان دفنس دارن، خود بدن انسان، هر کدوم از ما خودمون یه دپارتمان دفنس داریم که 20 تریلیون سرباز ایمیون سیستم دارن و دارن ازش دفاع میکنن. و فرقی رو که من میبینم بین ایران و آمریکا الان میبینم، مثلا الان خب یکی از مسائل مهم مسئله تغذیه است و خب با این شرایطی که 70% مردم شاید بیشتر در ایران در فقر به سر ببرن، با وجود این به خاطر اینکه از ادویجات استفاده میکنن که سیستم بدنی رو ترمیم میکنه، شاید شرایط تغذیه‌ای ایرانی‌ها برای به خاطر سنتی که ما هزاران سال نگه داشتیم و سینه به سینه منتقل کردیم، شاید شرایط تغذیه انسان‌ها در ایران در شرایط بهتری باشه. البته من سندی ندارم اینجا ارائه بدم، یا هرچی نگاه کردم پژوهش رو یک رقمای عجیب غریبی بود که خیلی کمتر از حتی سازمان جهانی بهداشت بود که به نظر میومد که مقرضانه درست شده، و در حال حاضر واقعا به هیچ سازمانی نمیشه اعتماد کرد برای آمار و ارقام. اینه که بایستی مثل متدای سابق تخمین بزنیم که ببینیم که مثل قدیما که به جای اینکه متر استفاده کنن دستشون رو باز میکردن پارچه رو متر میکردن، میگفتن این یه یارده یا یه متر میفروختن، ما باید همونطوری از علممون استفاده کنیم در هر علمی. فکر میکنم مثلا اگه فرض کنین حتی در سیستم مالی کریپتو کوین داره میاد پایین، یعنی که این خب گلوبالیستا خب در صحنه جهانی دارن پاشون لیس خورده فرض کنین. حالا برگردیم به مسئله تغذیه در آمریکا، چون از اولا همشون بلد نیستن غذا درست کنن، خوراک درست کنن، خوراکشون با بیشترشون با کره و با روغنای خیلی ناسالم درست میشه، بیشتر عادت دارن که برن رستوران غذا بخورن، و برای همین هم در این سیستمی که کرونا حمله کرده بود و رستوران تعطیل شده بود، خیلی خانواده ها و این سیستمی که داشتن به هم ریخته بود، و چون تو رستوران خب میشینن، میتونن با هم دیگه حرف بزنن و دارن سرو میشن، یعنی دیگه یکی میاد براشون غذاشون و جلوشون میذاره و هیشکی به هیشکی نظرف میشوره و دیگه راحت نشستن. این دیگه اینه که هفته یه بار دو بار این کار رو انجام میدن، و اینکه یه اینکه میرن این فست فود مثل مکدونالد و این جاهایی که باز شده که اصلا واقعا زهر واقعی این خوراکای فست فود، به خاطر اینکه حتی یکی از پیشنتای خودم اومده بود گفت دکتر داشتیم راجع به تغذیه و منتال هلت و روان و جان و اینا صحبت میکردیم که حتی
میدونید ادویات درست و خوراک درست و سالم حتی سرطان رو نمیخوام بگم شفا میده، شاید شفا بده، ولی خب مدارک بسیاری وجود داره که جلوش رو میگیره، یواش میکنه. و خب بازم چون نمیتونیم، این سیستم پزشکی الان متوجه شدیم که موناپولی یکی دو سیستمی هستش که خب برای سرمایه گذاری و برای به پول وصله. این و من میتونم مثالای متفاوتی رو در این مورد بزنم که واقعا آدم شاخ در میاره که چقدر خب تکیه به پول. من خودم نمیگم که پول چیز بدیه، پول خیلی هم خوبه، وسیله خوبیه، ولی وقتی که آدم از نظر انسانی سوگند میخوره که کار درست رو انجام بده و اصلا سوگندم نخورده باشه، کارش رو باید درست انجام بده که توی روحی خودش، وجدان خودش بتونه شب درست بخوابه. یک مسائلی رو من واقعا شاهد بودم که اگر حالا بعدا مثالش رو میزنم که ببینید که چقدر مسئله عمیقه. به هر حال مردم بعد از اینکه این کرونا توی آمریکا خب رایج شد و افتاد و چه میدونم گفتن که چه میدونم توی خونتونم باید وقتی نشستید باید ماسک بزنید، که حتی پریروز از خود کانادا که خودش یکی از کشورهایی هستش که گفته اون ماده که توی ماسک هست اصلا باعث بیماری میشه و یک کمیکالی داره که ممکنه آدم رو مریض بکنه و ازش پرهیز بکنید. و من مطمئنم که خب گزارش بزرگی رو خب خودشون تهیه میکنن، مثلا کسانی که سر کار هستن این آمارا رو خوب نگه میدارن ولی به مردم گزارش نمیدن. مثلا همین مسئله فرض کنید منتال هلث که خیلی وحشتناک به خاطر اینکه مردم درگیر خب تنهایی و تنهایی و نگرفتن عشق و محبت و بغل کردن و دیگه این آدم هم بغل کردن اینقدر مهمه برای هر انسانی که عشق رو تجربه بکنه و بدونه که وجود داره، انقدر مهمه که اگر نباشه خب میبینیم که مستقیما اثر میذاره برای افزایش درصد اعتیاد. و این اعتیاد رو ما میبینیم که خب اصلا داره بیداد میکنه. و خب از نظر تغذیه میخواستم اشاره بکنم که چون خب آمریکایی‌ها به غذای فست فود عادت کردن و حسن مثلا من خودم داشتم از خبر که میرفتم انقدر صف فست فود زیاد بود، ماشینا بیرون از خط واسطه بودن، اگر آدم حواسش نباشه ممکنه تصادف بکنه به خاطر اینکه ماشینا یه جایی واسطن که اصلا که نبایستی بیستن و همینجوری این خط ادامه داره. اولا بلد نیستن غذا درست کنن، بعد ادویه‌جات رو نمیدونن چجوری استفاده بکنن و تمام ادویه‌جاتی که ما ایرانی ها سینه به سینه دوباره بگم به هم دیگه انتقال دادیم در این هزاره، مثل فرض کنید زردچوبه، زعفرون، دیگه تمامی این خوراکایی که سبزیجاتی که استفاده میکنیم که در فصلهای مختلف استفاده میکنیم، مثل فرض کنید گردو یا توی فسنجون یا فرض کنید آجیلهای متفاوت یا تمامی این که شامل خب ویتامینهای مختلف هستن، شامل روغنهای مختلفی هستن که از درون بدن انسان رو ترمیم میکنن و دی ان ای و خب اون کتاب ژنتیک انسان رو ترمیم میکنن. و میبینیم که حتی من به پیشنتان برای
افسردگی که خب یک مسئله بزرگ جهانیه و سازمان بهداشت جهانی سال هاست که میگه که اولین دلیل دیسیبیلیتی و دیبیلیتیشن یا از کار افتادگی انسان در انسان‌ها در جهانه، ولی در 30 سال گذشته همین این درجه افسردگی بالا و بالاتر رفته و من فکر می‌کنم بعضی یه مقدارش هم خب مقالات بسیاری هست که مربوط به پیدا شدن اینترنت و خب نمیدونیم این به خاطر الکترومگنتیک یا خب این نیروی الکتریکال مگنتیک دستگاه‌هایی هستش که خب دور برمون اضافه شده و همچنین اینکه انقدر به سرعت آدم بایستی در دسترس هر کسی باشه توسط این موبایل فون ها یا کامپیوتر یا ایمیل، که حتی تو فرانسه یه قانونی رو چند سال پیش گذرانده بودن که بعد از ساعت 5 دیگه ایمیل ها رو نباید، غیر قانونیه اگه مثلا به کسی ایمیل بکنن از شغلشون، و که یه خورده مغز انسان آسایش پیدا بکنه و این کمخوابی و بیخوابی وقتی که آدم خوابش ناجور بشه، بعد روحیش بعد خسته است تمام روز، نمیتونه فکرشو تنظیم بکنه، نمیتونه تصمیمش رو درست بگیره و اینکه آرام یه خورده خب ضعیف‌تر حرکت میکنه، درست به موقع نمیتونه خوراکش رو بخوره و تنظیم اجتماعیش به هم میخوره و همه چی، یعنی نمیخوام بگم همه چی افسردگیه، به خاطر اینکه آدم در طول زمان در طول روز خیلی نرماله که بتونه مودش یعنی خب بالا پایین بشه، یه خورده حالش بهتر بشه حالش بدتر بشه، و هر کسی میخوام بگم حد سی لول یا اون حدی که بدونه که حالم اینجا خوبه برای خودش میدونه، اول باید پیدا کنه که در چه حدی حالش درسته، حالش خوبه، و حال خوب بودن خودش یک تعریفیه که برای هر کسی متفاوته، برای اینکه توقعاتی که آدم در زندگیش داره اول از سلامتش شروع میشه، برای هر کسی متفاوته، یکی داره خب تلاش میکنه کنکور بده، یکی داره تلاش میکنه مهاجرت بکنه، یکی تلاش داره میکنه برای یه شغل خوب بگیره، یکی داره تلاش میکنه درآمد بالاتری داشته باشه. اینه که اون یکی عاشق شده میخواد دختر مورد علاقهش رو، پسر مورد علاقهش رو پیدا بکنه، اینه که توقعاتی که خودش آدم از زندگی داره اونو باید خودش تنظیم بکنه، ببینه که برای خودش از خودش اول آدم باید شروع بکنه، ببینه که چی رو میخواد به دست بیاره و بدونه که چی رو میخواد، چون تا وقتی که اون چیزی رو که از نظر فردی آدم میخواد به دست بیاره ندونه چیه، خب نمیتونه خب برنامه‌ش رو سازماندهی بکنه که بتونه به اون دسترسی پیدا بکنه. و این مسئله خیلی مهمه که آدم خودش اینو خب میتونه معیار بزنه. حالا اگر وقتی که حالش بالا پایین بشه آدم دیگه اون مسئله این نیستش که افسردگی باید افسردگی که افسردگی واقعی باشه، افسردگی کلینیکال یا کامل باشه که آدم به داروی یا صحبت کردن احتیاج داشته باشه، تراپی احتیاج داشته باشه، باید اقلا 14 روز خب حالت افتادگی و از خود بی خود شدن و از تو تخت خواب مونده و داره زیاد میخوابه یا کم میخوابه یا خوابش جابجا شده، خوراکش کاملا جابجا شده، وزنش زیاد شده یا وزنش جابجا شده کاملا، دیگه نمیتونه حتی خوراکش رو بخوره، یه چیزایی خیلی شاید بگم که دور و بریا، چون سلامت روان انقدر پیچیده است که در مقایسه با
رشته های دیگه، به خاطر اینکه روان انسان آدم از درون داره خون ریزی میکنه و وقتی که میخواد درست حتی میره پلوی دکتر، دکتر خب بایستی بدونه که این خون ریزی از کجا هست، این چون خون ریزی داخلی و کسی اینو نمیتونه ببینه، اینه که دوروبریام متوجه نمیشن و اینه که بایستی در این شرایطی که خب در ایران به خصوص با این محدودیت های بسیاری که به وجود اومده ما باید یه خورده حواسمون رو جمع بکنیم به همدیگه، به همدیگه خب بگیم حالت خوبه، حالت چطوره. وقتی راجع به یه مسئله که مثلا فرض کنید یک شیعی رو یک کسی گم کرده یا یک فرض کنید یک سانحه اتفاق افتاده، مهمترین سوالی که اولین سوالی که آدم باید بتونه بکنه و تمرین بکنه که از یه شخصی بکنه اینه که حالت خوبه، همین حالت خوبه، و اون شخص که بتونه همون که بگه نه یا بگه خوبم خودش باعث شروع یک کمیکال ریاکشنی میشه که یکی براش مهر و محبت داده که بتونه بدن خودش رو ترمیم بکنه و مثل جریانی که خودش خوب میشه، خودش خوب میشه. واقعا هر چیزی به این دارو درمان احتیاج نداره. به نظر من توی ایران مخصوصا با ادویه‌جاتی که ما در دستمون داریم، یا مثلا حتی داشتیم راجع به زردچوبه صحبت میکردیم که واقعا چقدر حتی ضد سرطانه، ضد میتونه آدم راحت بخوابه، بعد ترمیم این سلولای بدن رو میکنه، پیشگیری از افسردگی میکنه. و اینجا من میخواستم یه مثالی که بزنم در مورد همین که از موضوع میخوام برگردم به این موضوع که داشتم اشاره میکردم، این که فرض کنید من به پیشنت هم فرض کنید یک ویتامینای میدم که خب اول بلاد ورکشون رو میگیرم که مثلا مطمئن شم که اینا یک اون ویتامیناشون کم و زیاد نباشه، مثل ویتامین دی شون، ویتامین بی شون، فولیک اسیدشون که یکی از ویتامینای بی هستش، تیروید لولشون چون تیروید خیلی اثر بزرگی داره برای اینکه آدم افسردگی بگیره، چون یه خورده خب بالانس بدنی آدم که به هم میخوره، خب تیروئید خب میدونید دیگه نقش بزرگی داره در این مسئله. و اول خب باید از نظر جونی آدم حالش درست باشه، مثلا فرض کنید کم خونی نداشته باشه که خستگی بیاره، یا اینکه تومور نداشته باشه که باعث از دست دادن وزن شده باشه، یه چیزی که خیلی به اصطلاح دیگه با خرد جمعی با کامن سنس و اینا خب بایستی آدم اینا رو مطالعه بکنه. خود آدم وقتی میره پزشکو داره با هم دیگه دارین صحبت میکنین، اگر اون پزشکو ببینید که نمیتونه به شما نگاه بکنه، نمیتونه چون نگاه کردن 99% میخوام بگم فیزیکال اگزام یا بررسی بدنی یک کسی که رفته برای دیدار ویزیت پزشک، به خاطر اینکه چطور لباس پوشیده، رنگش چطوره، موهاش چطوره، چطور راه میره، بعد دیگه اون فشار خونش و چه میدونم نبضش و گوش کردم به شوش و تمام این که اونم بازم مشخصه که کسی که شورت که نفس تنگی داشته باشه دیگه کاملا مشخصه. اینو وقتی که آدم میبینه بلافاصله میتونه بعد شروع کنه ببینه که سوالای مخصوصیش رو انجام بده که ببینه که یه شخصی افسرده هست یا افسردگی کلینیکال داره که اصلا بخواد دوای واقعی مثل پروزک و چه میدونم زولافت و از این دوایی که رایج هست بده یا نه. و بسیاری از کسای احتیاج به این مسئله ندارن، به خاطر اینکه وقتی که عشق و محبت در خانواده، در خود آدم
ایجاد بشه، که مثلا خیلی وقتا هستش که فرض کنید یکی چشمش ضعیف شده دیگه نمیتونه بافتنش رو ببافه و این یک عادتی بوده که خب داشته بافتنش رو میبافته یا مثلا دو ماه دیگه بافتنی نمیبافه چون مثلا چشمش نمیبینه. خب اگه این شخص بره عینکش رو بخره بافتنش رو دوباره شروع بکنه به زدن، اصلا دیگه افسردگیش رفت میشه. اینی که باید این سوال رو که روتینایی که آدم وقتی که در حالت خودش هست و هر کسی خودش رو میدونه که کجا و کی حالش خوب هست، اینا رو در حالت امنیت دارم میگم. حالا اگر کسانی هستن که در خانواده‌ای زندگی میکنن که امنیتشون درست نیست، اونو یک مسئله دیگه است که بعدا بهش میتونیم بپردازیم. ولی مثلا این داروهایی که مثلا خب چون اینجا خورد خوراکه که خب مکدونالدی که مثلا فرض کنید فرنچ فرایزش این سیب زمینیش بعد از دو ماه اگه نگه داشته باشید هنوز تغییر حتیش تغییر رنگ نمیده، یعنی که انقدر به این کمیکال زدن و این انقدر ناسالمه که انقدر بهش پرزرواتیو و این مواد آلوده رو بهش زدن که تو خب این وقتی وارد بدن بشه خودش زهره. و یکی از حتی داروهایی که یکی از موارد پیشگیری از بیماری ها و حتی سرطان رو میخوام بگم، اولین کاری که میکنم میگن که شکر که واقعا زهر پایین میارید، به خاطر اینکه اون وقت سلول سرطان بهش شکر نمیره. اولین کاری که این سلول انجام میدن شکر رو دوست دارن بگیرن. که میگن مثلا شکر شدم کم بکنه، خب خیلی مسئله میتونه پیشگیری بکنه. حالا میخواستم برگردم به این مسئله که داشتم. خب میتونید خب یک چیزایی که توی فارمسی روی مثلا قفسه میفروشن و خیلی هم ارزون هست، مثلا به یه لیستش رو مثلا من میدم به بیمارام. حالا توی این سالی که این کرونا مردم رو هیت کرده، تمام این داروهایی که روی قفسه‌های فارمسی ها داروخانه ها دسترس ملت بوده هیچ کدوم وجود نداره. معلوم نیست که اینا رو ورشه قایم کرده. یه مدت بسیاری زینک وجود نداشت، یه مدت بسیاری ویتامین دی وجود نداشت، یه مدت بسیار الان یه آدم دیگه الان انستتیل سیستین که خودش یکی از داروهای خیلی مؤثر افسردگی هستش، به خاطر و نه تنها افسردگی بلکه یکی از میخوام بگم نوتریانت هایی هستش که چون میره علامت میزنه، متیلیت میکنه تمام تاکسین هایی که نبایستی بگردن توی بدن و فیلتر میشه از بدن خارج میکنن دیگه، اونم برداشتن از روی شلف ها و خب دسترس مردم نیست، بایستی برن نسخه دکتر بگیرن. خب حالا برن دکترها همه خودشون فراری شدن، اصلا کسی رو نمیبینن، به خاطر اینکه حتی در این دوره بی سابقه اجازه تجویز داروی برای این ویروس نداشتن، که خب ما میتونستیم همیشه، دکترها میتونن. خب حالا من چون روان پزشک هستم زیاد با این مسئله درگیری نداشتم، ولی خب خیلی فرض کنید برای پست تروماتیک استرس دیسوردر یا وحشت هایی که بعد از وقایع ناجور اتفاق میفته، آدم خیلی وقتا حتی میتونه دوای داروی فشار خون رو تجویز بکنه. اینه که بر اساس مکانیزم اکشن یا اون طوری که داروی کار میکنه، خب پزشک داروشو مینویسه و خب درسته که فشار خون توی رشته من نیست، ولی چون کار میکنه برای PTSD، برای پست تروماتیک استرس دیسوردر، نمیدونم به فارسی چه میشه دقیقاً، وقتی یک مثل سربازایی که از جنگ برمیگردن یا کسانی که مورد صدمه قرار گرفتن از سوی کسی،
و هی دائم توی مغزشون این مثل ویدیو هی انگار هی تکرار میشه. یه داروی خیلی ساده بلاد پرشر فشار خون اینا رو، خب این تمام این فلش بک ها رو درست میکنه. و خب ما بر اساس اون چیزی رو که همیشه خب بر اساس مکانیزم اکشن اون طوری که دارو کار میکنه و میبینیم که ممکنه حتی FDA اپروو نکرده باشه ولی پزشک اجازه داره که، ولی بر از وقتی که این کرونا اومده با واقعا دیگه من از این کرونا خسته شدم، میخوام دیگه واقعا دیگه زله شدم مثل همتون. اینه که بسیاری از دکترها که حتی این داروها رو می نوشتن لایسنسینگ ایجنسی یا استیت هایی که داشتن کار میکردن مورد مؤاخذه قرار گرفتن از فارمسی ها. یعنی تنها دوره‌ای هستش که اجازه تجویز، یا بایستی بشینن یکی مریض شده بشینه خونه، یا تا آخرش که نمیتونه نفس بکشه بره زیر ونتیلیتر، یا اینکه مثلا واکسن بگیره و یهو معجزه آسا کارش درست بشه، که اونم از همچین قولی رو نمیدن که کارشون درست شده. یا اینکه در حالی که خب به هر حال من فکر میکنم که توی خیلی کشورها هایدروکسیکلوروکوین رو استفاده کردن، با زینک آیورمکتین رو استفاده کردن، ترایفلور رو استفاده کردن و خیلی بسیار دارای دیگه که خب اونا تو رشته من نیست، من نمیخوام راجبشون صحبت بکنم. ولی کلن طرز فکر یک پزشک برای بر اساس سیمتوم، بر اساس اون نشان، اون شکایتیه که بیمار داره، که من شب خوابم نمیبره، چرا شب خوابت نمیبره، و این سوالایی که هی انجام میدید که ببینید که این آخر خط به کجا میره. و بعد آخر خط هم اول باید بیمار رو بفرستید، فرض کنید اول مطمئن بشه که این مشکل خوابیدن بی نفسی در دوران خواب نداره، قبل از اینکه داروی حتی خواب و داروی مثلا فرض کنید افسردگی بهش بدین. یعنی از نظر پزشکی و جانی کاملا بایستی همه چیش درست باشه که بخواد یکی داروی افسردگی دریافت کنه، یا حتی داروی تشویش دریافت بکنه، داروی چه میدونم این دو قطبی ها رو دریافت بکنه، به خاطر اینکه هر داروی ریسک و بنفیت خودش داره. فقط به خاطر اینکه یک کسی فکر میکنه که باید بره روان پزشکو ببینه، نه، این مسئله نمیشه که بایستی فرض کنید که حتما دوای روان پزشکی رو دریافت بکنه. به هر حال یک مسئله خیلی مهمی هم که میخواستم اشاره بکنم امروز، رضا شاه دوم در عرب نیوز در مورد همین برجام مصاحبه ای داشتن و ایشون رکو پوسکنده در مسائل متفاوتی صحبت کردن امروز لحظاتی پیش، و گفتن من در پی هیچ مقامی نیستم، تنها رسالت من در زندگی رسیدن به رهایی ایران و پس از این رژیم فرصت پیریزی یک نظام جدید سکولار و دموکراتیک است. آن روز پایان رسالت سیاسی من در زندگی خواهد بود. بنابراین گزارش، ولی عهد پیشین ایران که خواهش میکنم ما بایستی لغت ها رو درست استفاده بکنیم، ایشون رضا شاه دوم هستن، بر اساس قانون اساسی مشروطه ایران خطاب به دولت جو بایدن گفت که رژیم ایران قادر به تغییر رفتار خود نیست، زیرا کل موجودیت آن وابسته به صدور ایدئولوژی و سلطه بر منطقه است. و یک مقاله خیلی قشنگ دیگه هم در آمده بود که یکی از دوستان منتشر کرده بود، میخوام اشاره بکنم که خب این بساط چطوری که آمریکا داره به اسرائیل از یه طرف خب دوستشه داره پول میده، از اون طرف هم درست همون مقداری پول داده بهش، به حماس پول داده که بیان این گنبد آهنین رو بمباران بکنن، بعدم بیان یک 4-5 ادعا بنویسن که این مطابق خاص حماس این آتش بس اعلام بشه. یه چیز خیلی واقعا عجیبیه که به نظر من خیلی تنظیم شده انجام شده و کاملا تحت کنترل انجام شده بوده، و این رو ما بایستی از فیک نیوز و فیک اپوزیسیون ما گذر بکنیم و بتونیم به
آزادی برسیم. با سپاس به بیکران از تلویزیون ایران آریایی، پاینده ایران.